برای حضورش و برای اینکه امروز هم او با این سلامتی که داریم جمع شدیم مجددا تا نام او رو جلال بدیم. چقدر خوبه که خداوند در بین ما جلال بیاد. در بین ما جلال یافتن میشه که برمیگرده به رابطه ما با هم. وقتی ما رابطه خوب با هم داریم خدا جلال پیدا میکنه. وقتی ما با هم آشتی هستیم، وقتی با هم زندگی درستی داریم خدا جلال پیدا میکنه در زندگی ما. اما امروز عنوان موعظه‌ای که قرار انجام بدم عنوانش هست مسیح مرکز زندگی ما. مسیح مرکز زندگی ما. از یوحنا باب 15 آیه 5 تا 7 خدمتتون میخونم. من تاک هستم و شما شاخه‌های آن. کسی که در من میماند و من در او میوه بسیار میآورد، زیرا جدا از من هیچ نمیتوانید کرد. اگر کسی در من نماند همچون شاخه است که دورش میاندازند و خشک میشود. شاخه‌های خشکیده را گرد میآورند و در آتش افکنده میسوزانند. اگر در من بمانید و کلام من در شما بماند، هر آنچه میخواهید درخواست کنید که برآورده خواهد شد. این متنیه که خیلی متن قوی و محکمیه. اگر ما منظومه شمسی رو این پشت در منصور عزیز گفتم که منظومه شمسی رو اگر روی اسکرین ما داشته باشیم، خب اگر دقت بکنید متوجه میشیم که خورشید در مرکز منظومه شمسی قرار گرفته و دور تا دورش سیاره‌های زیادی هست و این سیاره‌ها هر کدوم در فاصله‌های معینی هستند. اگر زیاد نزدیک باشن حیات در اون نیست، اگر هم خیلی دور باشه باز حیات در اون نیست. پس کره زمین در جایی قرار گرفته که دارای حیاته، یعنی در نقطه‌ای قرار گرفته. اگر یک کم نزدیکتر به خورشید بشه محل زندگی نخواهد بود، اگر یک کم دورتر بشه باز مکان زندگی نخواهد بود. پس خدا او رو در جای درست قرار داده و این گردش زمین به دور خورشید این هم دلیلی که 4 فصل رو به وجود میاره. یه جایی که این مقدار نزدیکتر میشه این کره شمالی، بعد کره جنوبی، چون فصل‌ها در قاره‌های روی زمین باز متفاوت هست. الان مثلا تابستونه جای دیگه آمریکای جنوبی یا سمت استرالیا الان تقریبا میشه گفت اواخر پاییز و اوایل زمستون اونجاست. این فصلشون متفاوت با ما هست. حالا اونایی که وضعشون خوبه میتونن برن اونجا اونو بگیرن لیلا پشلاق کنن باره به باره. توی این آیاتی که خدمتتون خوندم مفهوم اصلیش اینه در مسیح بمانید تا میوه بیارید و تازه باشید. خیلی از ماها ممکنه سالیان سال کلیسا میاییم، ممکنه خیلی سال داریم با مسیح زندگی میکنیم، ولی واقعا این چیزی که اینجا میگه میوه بیاورید، بعد توی آیات میگه اگر در من بمانید و کلام من در شما بماند هر آنچه میخواهید درخواست کنید که برآورده میشه. اینطوری یه خورده این آیات با زندگی ما مچ نیست. یا اون شادابی و سرحالی و اون در من شاد باشید و قوت من در شما هست و اینطوری ما این تجربه نمی کنیم یا کم تجربه می کنیم. دلیلش چیه؟ چرا اینطوره؟ چرا ما مدام خسته ایم؟ چرا ما مدام حال روحیمون زیاد خوب نیست؟ زیاد بالا پایین میشیم؟ دلایلش چیه؟ حالا این چیزهایی رو که من امروز خدمتتون میخوام ارائه بدم، این موضوعات رو لطفاً با دقت توجه بکنیم و
این موضوع یکیش اینه که اگر ما همونطور که این آیه میگه من تاک هستم، مسیح میگه من تاک هستم، بقیه ما چی هستیم؟ گلاش هستیم؟ ما شاخه هاش هستیم. شاخه به ریشه یا تنه نیاز داره یا تنه به شاخه؟ شاخه ها به تنه و تنه هم که ریشه هست وصله و تمام تغذیه یک درخت یا یک درخت انگور همش از ریشه مواد رو میگیره از زمین و پخش میکنه توی ساقه ها و برگ ها و از میوهی که میاره روی اون تاثیر میذاره. مثلا ما در جای بیابان هست شما میبینید درخت خرما میوهش چیه؟ شیرینه. ولی شما اگه برید خاک اونجا رو بخواید تجزیه تحلیل کنید ببینید تو خاک شیرینی چیزی هست میبینید نیست. ولی این سوخت و ساز خود درخته که میوهش چی میشه؟ شیرین میشه، خرما میشه. ما میتونیم به عنوان قند استفاده کنیم از خرما و میوه مقوی هست. ولی خود خرما به تنهایی نمیتونه، یعنی چیزی به نام خرما از زمین بیاد بیرون. پس باید یه چیزی وصل باشه و مسیح میگه شما باید در من وصل باشید، یعنی باید به من چسبیده باشید. نه اینکه به شما به قول معروف با چسب بچسبونن یا مجبورتون کنن بچسبید. نه، باید جزوی از بدنه این تاک باشید، انگور باشید، درخت انگور باشید. پس فصل اولش، این قسمت اولش ماندن در اوه. ما باید در او بمانیم. چرا باید در او بمانیم؟ یا چطور میتونیم در او بمانیم؟ داشتن ارتباط با او. یعنی یکی از مهمترین چیزهایی که یک مسیحی، اینو این خدمتتون عرض کردم، گفتم ما بیشتر وقت ممکنه حالمون بده یا اون شادابی یا اون سرحالی رو که مسیح داره تعریف میکنه نداریم. یکی از دلایلش، حالا من اینو فاکتور میگیرم، بیماری رو فاکتور میگیرم، یکی از دلایلش اینه ارتباط ما با مسیح ارتباط ضعیفی یا ارتباط بیمارگونه است یا ارتباط بر حسب نیازه. یعنی ما زمانی سمت مسیح میریم که نیاز داره، انگاری به قول معروف اون لحظه نیاز خودمون رو احساس میکنیم که باید بریم نزد خداوند. ولی این باید همیشگی باشه، یعنی یک فرد مسیحی باید وصل باشه، باید وصل باشه به مسیح، چون نیاز ماست. ما باید همیشه وصل باشیم، نه بر حسب نیاز بریم وصل بشیم بعد دوباره وقتی نیازمون برآورده شد دوباره بریم دنبال زندگیمون. این یعنی که ما سنت گذشتگان خودمون رو داریم به طور در ناخودآگاهمون داره تکرار میشه و تو رفتارمون دیده میشه. ما چه زمانی در گذشته چه زمانی به امامزاده ها میرفتیم برای خوشگذرونی، میرفتیم 13 در اونجا برای نیازمون، یا مریض بودیم یا یه مشکلی بود یا دنبال حاجتی بودیم، میرفتیم کجا؟ میرفتیم موقع امامزاده. حالا شخصی که نیازش رو به خداوند ندونه که باید به خداوند وصل باشه، با خداوند همین کار میکنه. یعنی زمانی که نیاز داره و حسب نیازش یه سری به خونه خداوند میزنه یا با مسیح ارتباط برقرار میکنه. بخش دومش دوستی و مشارکت با خداوند. ما نباید صرفا فقط رابطه‌مون با خدا یک رابطه خالق و مخلوق باشه، بلکه باید رابطه بر حسب دوستانه باشه. یعنی احساس واقعی تو بگو. شما وقتی یک شخصی رو نمیشناسید، وقتی میخواید باهاش صحبت بکنید خیلی کلاسی، خیلی با کلاس صحبت میکنید، خیلی جدی صحبت میکنید. حالا شما خوبه، خوشحالم شما رو میبینم، در خدمت باشید. اما مثلا شما اینو با بابات و داداشت و خواهرت و مامانت اینجور رفتاری که ما نمیتونیم مثلا بریم پیش پدر رو بگیم ای پدر، ای بزرگوار، درخواستی از شما داشتم، میگم بفرمایید، میگم که اگر لطف کنید در این زمینه به بنده حقیر که کوچکترین هستم در این خانه کمکی بفرمایید.
یکی میذارم پس این کلمه درست صحبت بیشتر صحبت کردن. یا مثلا خیلی افراد هستن الان شاید یک پادشاه یا یک شخصی که جایگاه بالایی داره اسامی و لقب‌های زیادی داره، ولی بچه‌های او در آخر بهش میگن بابا یا بهش میگن ماما. یعنی به علاقه دیگرش کاری نداره این چه کاره است، شغلش چیه، چه جایگاهی داره تو اجتماع، ولی خیلی عامیانه‌اش میگن بابا. خدا از ما میخواد که او رو پدر خطاب کنیم. یعنی این وقتی رابطه خیلی دوستانه میشه ما تمام احساسات واقعیمون رو به خدا میگیم. یعنی چیزی رو مخفی نمی‌کنیم. حالمون خوبه میگیم خوبه، حالمون بده میگیم بدی. پس نوع رابطه ما دوستی باید باشه. مسیح گفت شما دوستان من هستید. و میگفت هیچ دوستی بالاتر از این نیست که شخص جانش رو برای دوستش بده. و شما دوستان من هستید. این خداوند داره خودش اشاره میکنه، میگه شما دوستان من هستید. حالا اگر ما وقتی به حضورش نمیریم یا کم میریم یا وقتی به حضورش میریم خیلی کلاسیک صحبت میکنیم و نشون نمیدیم رابطه ما با او یک رابطه دوستانه است، باید خودمون رو یه چکاپ بکنیم. و بعد میگه مرحله بعد میگه از او تغذیه شدن. یعنی چی از او تغذیه شدن؟ ما در بسیاری از چیزها، چون اینو که میگم دلیلش اینه که خیلی از ماها در حضور خدا نمیمونیم. میدونیم ما دعامون چطوریه؟ وقتی میخوایم دعا کنیم یعنی باید اول پر از نیاز باشیم. وقتی میخوایم بریم به حضور خدا، دعای شخصی رو دارم میگم، بعد اول گریه میکنیم یا ممکنه گریه نکنیم، بعد خداوند رو شکرت میکنیم، خدایا کارگیرم نمیاد، یه مشکلی هست، کارم را بنداز، خداوند میخوام ازدواج کنم کسی نیست، خداوند کمکم میگم پیدا بشه برای زندگیم، خداوند میخوام برای اقامتم چیکار کنم، بنبست خوردم، پر از مشکلم، این نیازم مونه، اینه این دار رفتیم پیش یه وکیل، این دار درد دل میکنیم، این خدا نیست. خب بریم همین اینا رو میگیم. بعد به خدا وقتی نمار گفتیم بعد راحت میشیم، احساس میکنیم تخلیه شدیم، تمام احساس بدی که داشتیم رو ریختیم بیرون و میگیم در نام عیسی مسیح آمین. خیلی کجا داری میری؟ خدا میخواد حرف بزنه، خدا یه چیزی میخواد جوابتو بده، وایسا بمون در حضورش، میخواد یه چیزی برات باز کنه، میخواد یه چیزی که تو پرسیدی میخواد جوابتو بده. ولی ما بدونیم که بخوایم جوابی رو بشنویم چیکار میکنیم؟ احساس میکنیم دعا کردیم، حتی میگن شما دعا میکنید، حالا دعا میکنید، همیشه هم دعا میکنید. خب چقدر جالب. ولی چند نفر از خدا پیغام میگیرن در حین دعا، یعنی خدا باشون حرف میزنه، ماندن در حضور او. وقتی میمانید خدا حرف میزنه، یعنی خدا شما رو اون ساقه رو داره تغذیه میکنه و این ساقه چیکار میکنه؟ اون میوه‌ای رو که باید بده از طریق این ساقه اون مواد اولیه میرسه به اون میوه و اون میوه شروع میکنه اول کاله، اول یه جوونه است یا چه میدونم یه شکوفه میزنه یا کم کم یه دونه ریزه، کم کم یه بزرگ میشه تا برسه. وقتی برسه رنگش نشون میده که رسیده و اون با آماده چیدنه که با اون بخوریم. به زندگیمون اگر نگاه کنیم میوه ما چیه؟ ما برای خدا چه میوه‌ای میاریم؟ یا میوه ما باید دیگران میوه خداوند رو که کار تبدیله. خیلی افراد میتونن در مورد خیلی مسائل حرفای قشنگ بزنن، ولی مسیحیت فرقش با بقیه میدونید در چیه؟ اینه که ما میوه میاریم، ما تبدیل میشیم، ما عوض میشیم، ما رشد میکنیم. اگر خدا برای شما 5 سال پیش یه تعریفی از خدا داشت و امروز هم همون تعریف رو برای تعریف میکنید، یعنی رشد شما متوقف شده، شما تغذیه نمیشید. چون یه تاک وقتی رشد میکنه میوه میاره. شما حاضرید یه درختی تو خونه‌تون بذارید به عنوان یه درخت میوه بخرید توی خونه‌تون داشته باشید و هر سال تمام رسیدگی‌ها رو هم بهش بکنید ولی میوه نده باز حفظش کنید؟
کاری که میکنیم اینه اون درخت رو ما در نهایت درش میاریم، چون میوه نمیده، رشد نمیکنه. پس یه درخت دیگه جاش میکاریم که میوه به ما بده. خب خدا همینه. خدا در زندگی شما چقدر به شما رسیدگی کرده؟ چقدر به شما کمک کرده؟ و چقدر مثل یه باغبان برای شما تلاش کرده که شما میوه بیارید؟ آیا شما برای دیگران مفید هستید یا انتظار دارید دیگران برای شما مفید باشن؟ یکی از چیزهایی که جلوی رشد ما رو متوقف میکنه اینه که توقعتون از دیگران بالا اما از خودتون کم باشه. این رشد شخصیتی ما را از بین میبره. اما اگر برعکس باشه، انتظارتون از دیگران پایین ولی انتظارتون از خودتون بالا بره، شما رشد خواهید کرد، چون با خود واقعیتون مواجه میشید و میفهمید نقطه ضعفاتون رو به اینها رو برطرف میکنید. مرحله دوم، ثمره ماندن در او. یعنی وقتی در او میمانیم، سالیان سال هست ما داریم با مسیح زندگی میکنیم، چه فرقی کردیم با کسی که کلیسا نمیاد؟ با کسی که کلیسا نمیاد، فرض کنید یه نفر 5 سال کلیسا نمیاد یا هیچ وقت کلیسا نیومده، با منی که چند سال، 8 سال، 9 سال، 10 سال کمتر بیشتر کلیسا میاد، شما چه فرقی میکنید با اونها؟ اگه فرق نمیکنید دارید وقت تلف میکنید، دارید عمرتون الکی. نمیدونید چی دارم میگذره، همونجور داریم میگذرونیم ببینیم چی میشه. دیدی بعضی افراد هستن وقتی باشون مواجه میشین حرفی برای گفتن ندارن، مثلا بهش میگی سلام، میگی سلام، خوبی؟ خیلی ممنون، مرسی. خب چه خبر؟ شما خوبی؟ شما چه خبر؟ ما خوبی. چی میگی دیگه؟ یه حرف نداریم برای گفتن، همین چه خبر؟ بعد خب هواش خوبه. بعضی افراد مثلا اونایی که از ما دورن، حالا تو ایران یه جای دیگه، میگیم که خب هوا چطوره؟ خوبه. دیروز بارون بود، امروز کم باده. اینجا چطور؟ اینجا ما هوا هنوز تابستونه، هنوز چیه؟ منتظر نده تابستون بیاد، اگه هنوز نیومده. بعدم یه چی خوردی؟ بعد دیگه چی امروز غذا چی خوردی؟ یعنی این سوالای خیلی، یعنی هیچ حرفی برای گفتن، منظور من حرفی برای گفتن نیست. حالا وقتی ما همدیگر رو می‌بینیم چی داریم به هم بگیم؟ آیا همدیگر رو برکت میدیم؟ آیا چیزی هست که من باعث برکتم شده یا خدا چیزی رو به من گفته که من میخوام این رو با دیگران در میان بگذارم، یا اینکه ما حامل هیچ پیغام نیستیم؟ شخصی گفتم پیغامی رو به برد دیگری برسون، ولی خوب گوش نکرد. پیغام چی؟ دوید رفت رسید به اون شخص. وقتی رسید یادش داشت چی بود؟ چی بهش گفتن؟ گفت خب طرف چی گفت؟ گفت یه چیزی گفت، حالا هر چی رو فکر می‌کنم یادم نمیاد چی گفت. خب این همین دوید برای چی؟ هیچ پیغامی نداره. اگر شما هیچ پیغامی ندارید دارید الکی می‌دوید، یعنی حامل هیچ پیغامی برای دیگران نیستید. اگر برای خانواده‌هاتون پیغامی ندارید، اگر برای عزیزانتون پیغامی ندارید، اگر برای همکارانتون پیغامی ندارید، شما فقط دارید میدوید، وقت رو تلف میکنید. کلام خدا میگه میوه بسیار میآورد، نه کم. میگه میوه بسیار میآورد. کسی که در مسیح بماند. مسیحیت رو 3 پایه سوار شده، مثل این 3 پایه‌ای که الان موبایل روش هست، که یکی از اینا رو اگر شما بردارید چی میشه؟ میفته. شخصیت مسیح. شخصیت مسیح یکی از پایه‌های اصلیه. 2 تعلیم مسیح پایه دوم هست. و 3 رفتار مسیح، عملکرد مسیح. این 3 پایه‌های اصلی مسیحیت. حالا اینو بیاریم هر کس رو خودش زوم کنه. آیا شخصیت مسیح در تو شکل گرفته یا در حال شکل گیری هست یا نیست؟
دو، آیا تعلیم کتاب مقدس رو داری یاد میگیری یا بیشتر یادگیری ها از دنیای مجازیه؟ یعنی تو فضای مجازی اینقدر که وقت میذاریم و مطالب گوناگونی برامون میفرستن یا ما میفرستیم یا دست به دست میشه و کلمات قشنگی رو میشنویم، آیا ما تو این مسیرها داریم سیر میکنیم یا داریم یه چیزی یاد میگیریم؟ و سوم، آیا رفتار ما در شرایط مختلف رفتاری مسیحی هست یا نیست؟ مثلا چه میدونم یه نفر عصبی میکنیم شروع کنه فحش دادن، اگه شما عصبی بشید فحش میدید؟ اگه کسی به شما فحش بده جوابشو میدید؟ اگه کسی به شما آسیب بزنه در فکر انتقام هستید؟ آیا شما تو ذهنتون نقشه میکشید برای دیگران؟ اگر اینو هست ما خوب تغذیه نمیشیم. ما شاخه‌ای هستیم بریده، شاخه شکسته. شما شاخه شکسته رو نگاه کنید تا چند صباحی سبز میمونه اما به مرور شروع میکنه به رنگش زرد شدن و خوش شدن. حتی اگر نصفش وصل باشه شما باید کاملا وصل باشید. ممکنه احساساتتون کسی شکونده، افکارتون رو کسی حمله کرده و شما مثل یه شاخه نیمه شکسته شدید، خوب تغذیه نمیشه و این تو رفتار ما دیده میشه. بی اشتیاقی ما برای تعلیم گرفتن دیده میشه. اینا نشانه شکستگی وجود داره و مرحله سوم توش شخصیت ما رشدش متوقف شده. اگه شما نسبت به پارسال نزدیکترین افرادی که به شما هستن به شما بگن که تغییر نکردید، یعنی شما شاختون چیه؟ شکسته. این خطرناک. باید خداوند این رو بس کنه. پس میوه بسیار میآوریم، نه کم. همینطور آموختن اطاعت کردن و اطاعت کردن از کلامش. قوم بنی اسرائیل چرا به سرزمین موعود نرسید؟ او با وعده خدا اومد بیرون از مصر. خدا گفت اینجا رو ترک کنید، از پی موسی بیایید، من شما رو به جای بهتر میبرم، جایی که شیر و شهد و عسل هست. این وعده خدا برای قومش بود، ولی چرا وارد نشده؟ خدا سرشون کلاه گذاشت، اونا رو برد بیرون و تو بیابون کلکشون کند؟ نه، نخواستن از خدا اطاعت کنن، نخواستن از موسی اطاعت کنن. اونا خواستن خودشون باشن، اونا خواستن طبق فکر خودشون حرکت بکنن، نه طبق نقشه خدا. دقت کنید، اگر شما نقشه گنجی داشته باشید شما شاید نتونید نقشه رو بخونید، نیاز به یه نفر از نقشه خون این بگه آقا این نقشه چجوریه، کجا باید بریم، کجا رو بکنیم، چقدر باید بکنیم تا برسیم. ما نمیتونیم بدون نقشه فقط بریم سمت این بر. تا کی برم نمیدونم، چقدر برم نمیدونم، مستقیم برم یا یکم متوجه چپ و راست نمیدونم، فعلا هم میبر برو. ما خسته میشیم، ما میبریم چون نقشه نداریم. خیلی از ماها داریم زندگی میکنیم ولی بدون هدف. شما 5 سال دیگه میخواید چیکار کنید؟ 5 سال دیگه فکر امروزی باشه، حالا 5 سال دیگه شما برنامه‌ریزی کنید. ما از نظر فرهنگی یکی از ظرف‌های فرهنگی ما اینه که ما برنامه‌ریزی نداریم، برنامه‌ریزی دراز مدت نداریم. این نه فقط برای ماست، حتی رهبران مملکت ما هم برنامه‌ریزی ندارن دراز مدت. چون اگه داشتن تا الان به این نتیجه ما باید میرسیدیم. ما چون برنامه نداریم. مثلا این برنامه چی برای مثلا چه می‌دونم اینجا اوایل اومده بودم یارو گفت اکتبر سال دیگه 14 برنامه چیه؟ مثلا 6 ماه دیگه رو میگه یا 7 ماه دیگه رو میگه. من گفتم 7 ماه دیگه برنامه‌ای ندارم. گفت که این برنامه‌ای نداری رو توی تقویمت بنویس که اون روز هم دیگه رو ببینم. اوکی. برای من که 7 ماه دیگه یا سال دیگه برنامه‌ریزی کردن این مقدار چی بود؟ سخت بود. نمیگم الانم یاد گرفتم،
ولی یک کم یاد گرفتم که بتونم تاریخ‌ها رو حداقل برای 2 ماه دیگه 3 ماه دیگه دارم بردش رو زیاد میکنم که بیشتر بشه بتونم برنامه‌ریزی کنم. نبود برنامه، هرچه آید خوش آید، اینها ما رو فلج میکنه. برای فردامون برنامه نداریم، برای هفته آینده‌مون برنامه نداریم، نمیدونیم به کجا میریم، چیکار میکنیم. اینها ما رو از خود در میاره. ما اگر طبق کلام خدا گوش نکنیم و حرکت بکنیم، حتما سر از بیابان در میاریم. به تو بیابان زندگیمون آواره میشه و هرگز به اون هدفهای خدا نخواهیم رسید. و آخرین قسمت یعنی بر حسب اراده او دعا میکنیم، نه بر حسب نیازمان. چون توی آیه 7 میگه اگر در من بمانید و کلام من در شما بماند، یعنی اطاعت کنید از کلام من، نه اینکه فقط من مسیحی هستم. خب مسیحی هستی، خداوند الان اینجا در این شرایط از چی میخواد؟ چی میخواد؟ من نمیدونم چی میخواد. وقتی شما نمیدونید خدا از شما چی میخواد، برای زندگیتون چه برنامه‌ای خدا داره، خب سوال مرحله بعدش اینه. میگه که اگر در من بمانید، یعنی در ایمانتون بمونید، و کلام من، یعنی دستورات من به شما گفتم، در شما بمانند، یعنی در زندگیتون دیده بشه. بعد هر آنچه میخواهید، هر آنچه میخواهید درخواست کنید که برآورده خواهد شد. یعنی من به دعای شما جواب میدم که بعد از اطاعت از کلام من با شما رفتار میکنم. نه اینکه تو هر جور دلت میخواد زندگی کنی، وقتی به یه بنبست خوری بگی خداوندا من کمک کن، خداوند بعد جواب دعامون هم نمیاد، میگه این چه خدایی، برو دنبال یه خدای دیگه. ببینیم خدای بودایی چی میگه، ببینیم خدای فلان فرقه چی میگه، ببینیم خدای یکی چی میگه، ببینیم در یکی دیگر رو در خونه یکی دیگر رو بزنیم، شاید اون در باز می‌کنیم. این آواره‌ای، این آدم آواره، به هر دری میزنه یکی در باز کنه بروش. این اون شاخه نیست، این اون من تاک هستم شما شاخه ها، در من بمانید من در شما میمانم، اینها نیست. ما نگاه کنیم آیا در مسیح هستیم، داریم زندگی میکنیم؟ آیا از کلام او داریم تغذیه میکنیم؟ آیا اطاعت میکنیم از کلامش؟ اگر اینا هست درخواست کنید. حالا زمان درخواست شماست. حالا وقتی ما درخواست میکنیم، چجور درخواست میکنیم؟ میگه درخواستتون نباید بر حسب نیازهاتون باشه. درخواستتون نباید بر حسب نیازتون باشه. درخواستتون باید بر حسب اراده خدا باشه تو زندگیتون. چرا؟ چون حکیمتر از ماست، بالغتر از ماست، دانای مطلقه و میگه زندگیتون اگر به اون تسلیم کردید مطمئن باشید او شما رو به مقصد میرسونه. حالا این رهبر کیه؟ روح القدس در زندگی ما. اگر خودتون رو تسلیم کنید، روح القدس حاضر شما رو رهبری کنه به کجا؟ سرزمین موعود، آسمان، جایی که ابدیت رو با خدا زندگی خواهیم کرد. میگه او شما رو از این بیابان‌های زندگی که باید عبور کنید، او شما رو به سلامت عبور خواهد داد و به حضور پرجلال خدا شما رو حاضر میکنه. پس کی ما این کار باید بکنیم؟ زمانی که خودمون تسلیم خدا مطیعش بشه، از او اطاعت اراده او رو میطلبیم. وقتی به حضورش میرید باید نیاز شما خدا باشه. شما اگر بهتون حق انتخاب بدن بگن که ثروت میخواد یا اکسیژن، شما کدوم انتخاب میکنید؟ بین اکسیژن و ثروت، ما اگر فقیرم باشیم ما اکسیژن نیاز داریم. خدا اکسیژن فرد مسیحی. یعنی اگر یک فرد مسیحی میخواد زنده بمونه، خدا نفسش باید باشه. یعنی خدا رو باید استشمام کنه. نیاز ما خداست. خدا من میخوام اول تو در زندگی من باش. خدا من بدون تو میمیرم. خدای من بدون تو نمیتونم زنده بمونم. مثل شاخه‌ای هستم که جدا شده از تنش. من خشک میشم. خداوندا به فریادم برس. اگر نیاز شما خدا شد، تازه زندگیتون شروع میشه با خدا. یه شخصی رفت پیش استادش گفتش که
استاد به من حکمت بیاموز. استادش رو برد در دریا، با هم رفتن تا تقریبا تا کمر رفتن تو آب. بعد شاگردش رو بیه اینجا. اون نزدیک شد، دست گذاشت پس کلش، سرشو کرد زیر آب. و چند ثانیه نگرش داشت. دست پا زد، داشت خفه میشد. سرشو برد بالا. گفت چی میخوای؟ گفت حکمت رو من یاد بده. دوباره سرشو کرد زیر آب. و این هی قلقل کرد، بیشتر نگرش داشت. اومد بالا، گفت چی میخوای؟ گفت من حکمت بده لطفا. دوباره سرشو کرد زیر آب. دیگه بار سوم داشت خفه میشد، دست یک کم به قول معروف شل شد، سرشو برد بالا. گفت چی میخوای؟ گفت اکسیژن، هوا. گفت هر موقع چنین نیازی رو درخواست کردی، یعنی دنبال حکمت هم مثل دنبال هوا باش، دنبال اکسیژن باش. به دست خواهی آورد وقتی نیازت باشه. اگر خدا نیاز من و تو بشه، تو دنبال نیازات دیگه نیستی، چون نیازت خداست. کلام خدا میگه پادشاهی خدا رو طلب کنید، ملکوت خدا رو طلب کنید، همه چیز برای شما به شما داده میشه. شما اول پادشاهی خدا رو طلب کنید که این پادشاهی خدا بیاد تو زندگیتون. پادشاهی خدا وقتی میاد تو زندگیتون همه چیز رو با خودش داره. اما وقتی ما دنبال نیازمون میریم، نیازهای خدا رو دیگه نمیبینیم. خدا میگه ببین من میخوام به حضور من بیایی. میگم ببخشید من کار دارم. خدا میگه ببین میخوام یکم باید حرف بزنم. خدا خیلی بیزیم. اصلا وقت نمیکنم. الان کالج دارم میرم، کار دارم میکنم، نمیدونم اونجا رو باید این کار بکنم. اصلا وقت ندارم دیگه بیام. همین شخصی که وقت نداره وقتی خدای نکرده یه مشکل جدی برای زندگیش پیش میاد. مادرش، خواهرش، برادرش، کس و کارش، یه اتفاقی براش میفته. این چجوری وقت پیدا میکنه؟ از کارش میزنه. از خیلی چیزایی که مشغولش کرده میزنه که بیاد حاجتش رو بگیره. وقتی حاجتش رو گرفت چیکار میکنه؟ دوباره میاد دنبال زندگیش. آیا این شخص وصله؟ نه. این شخص وصل نیست. آیا این شخص خدا رو به عنوان پدرش پذیرفته؟ زباناً بله، عملاً نه. اگه مسیح گفت پدر، رفتارش با خدا این پدر و پسر بود. وقتی گفت خدا رو اطاعت میکنم، تا به روی سری اطاعت کرد. آیا امروز من و شما میتونیم قول بدیم به خدا؟ و اگر قول بدیم آیا بر حسب نیازمونه؟ امروز ممکنه چه میدونم شخصی بیاد اینجا بیسته بگه آیا شما حاضری زندگیتون رو تسلیم خدا کنید؟ همه میگیم آمین. آیا شما حاضرید این کار کنید؟ آمین. یکم فکر کن. تو داری برگه‌ای رو امضا میکنی که نخوندیش. شما مگه برگه نخونده رو امضا میکنید؟ آمین یعنی امضا میکنم، یعنی تعهد میدم، یعنی حاضرم هر اتفاق بیفته. اگه اونجا نوشته باشه که شما باید اینقدر جریمه بدید اگه این کار نکنی، اینقدر نمیدونم اگه این کار نکنید زندان ممکنه داشته باشه، جریمه این داشته باشه، آیا شما حاضرین برگه رو امضا کنید؟ شما وقتی هیچ چیزی متوجه نیستی، ما که امضا نمی‌کنیم که. آمین یعنی امضای شما پای اون برگه است. پس من هم از کسانی که اینجا میان یه چیزی رو میگن و هم شما که نشستید توی صندلی خواهش میکنم آمین یک کلمه محکم هست، یک کلمه قوی هست. فکر کنید وقتی میگید آمین این خودتون رو متعهد میدونید نسبت به اون چیزی که اون شخص گفت. و من چیزی که از شما عزیزان میخوام اینه که تشویقتون بکنم در مسیح بمانید. وقتی در مسیح بمانید رفتار شما، افکار شما، زندگی شما، تمام قسمت‌های زندگی شما ثمره‌اش مردم میتونن ببینن. دیگه فلان برادر یا فلان فرد چقدر فرق کرده نسبت به سال گذشته. چقدر وقتی پیش فلانی هستی احساس آرامش دارید. شما تا حالا شده پیش یه نفر باشید احساس آرامش داشته باشید؟ یا پیش یه نفر احساس ترس ندارید چی بگید چی نگید؟ بعضی وقتا ما با یه افراد صحبت می‌کنیم همش ما مراقب حرف زدنمون باشیم. اگه بگیم مثلا من دیروز فلان جا بودم، اون شخص میگه ببخشید تو دیروز قرار بود فلان جا باشی، چرا الان شما گفتید این؟ یعنی انگار نقطه سنجن افراد. مثلا مو رو از ماست میکشن بیرون. شما انگار پیش یه بازپرس داری حرف میزنید. یعنی حرف میزنید طرف همش تاریخ‌ها و تمام چیزا رو داره نکته به نکته میسنجه. وقتی شما یه جا سوتی بده یا خطایی کنی سری مچتو میگیره. ما با این افراد راحت نیستیم.
ما این افراد رو نمیتونیم در خیلی چیزا شریک بکنیم تو زندگیمون. سعی میکنیم اونا رو برای یه اتفاقات خاص ببینیم، ولی خدا رو باید همیشه ببینیم. خدا اکسیژن ایمان ماست. آمین. یعنی این رو باید بدونیم. بدون خدا هوای کثیف، دی اکسید کربن تنفس میکنیم و این روی فکر ما و باعث مرگ ما میشه. که کسایی که مردن در جایی که دی اکسید کربن بیشتر بوده خفه شدن، مردن و به مرگ تدریجی. این شخص اول بی‌حس میشه، بعد شروع میکنه توی حالت اغما میره و بعد میمیره. تمام شش‌هایو پر از دی اکسید کربن میشه. مراقب باشیم داریم چی تنفس میکنیم تو زندگیمون. ممکنه یه مقدار بیخیال شدید. بیخیالی چیه؟ یک سمه. بیخیالی سمه. اگر خودتون چیکار به روحانی نمی‌کنید سمه. اگر کلام خدا دیگه بر تشنه کلام خدا نیستید یک بیماریه. اگر اطاعت کردن از کلام خدا براتون این بیماری روحانیه. ما باید همونطور که به آب و اکسیژن نیاز داریم به خدا همین نیاز رو احساس کنیم. سر خودمون خم کنیم در حضور خداوند و دقایقی رو دعا کنیم با هم دیگه. خداوند تو رو شکر میکنیم برای اینکه نیاز ما اول تو هستی. خدا ما برای چی دعا کنیم؟ اگر تو قرار بود همه چیز رو به ما بدی، خدا رو میدادی. و امروز اگر ما میخوایم دعا کنیم برای چیزی، خدا نیاز اولیه ما تو هستی. تو فرمودی خداوند این پیام توست که به ما گفتی نخست پادشاهی خدا رو طلب کنید که برای شما مزید خواهد بود. خدا بگذار اولین نیاز ما حضور تو باشه. خدا همونطور که به اکسیژن نیاز داریم، به آب نیاز داریم، بگذار نیاز ما در زندگی تو باشی. خدا به خواسته های ما انقدر زیاده که اگر تا آخر عمرمون ما این لیست بنویسیم، این لیست زندگی ما پایان نداره. لیست زندگی ما آخرش دیگه نقطه نداره. همش داریم فکر میکنیم دیگه از خدا چی بخوام، دیگه از خدا چی بخوام. خدا رابطه ما با تو میشه مشتری که داره میره از سوپرمارکت خرید کنه و تو هم فروشنده است. تو هرگز در کلامت نگفتی من فروشنده هستم و شما مشتریان من، بلکه گفتی من تاک هستم و شما شاخه ها. اگر در من بمانید میوه خواهید آورد. خداوندا تو حتی به تحصیلات ما، به حکمت انسانی ما، به موقعیت ما، به جایگاه ما نگاه نمی‌کنی. حتی اگر ما از نظر علمی بالاترین شخص در این دنیا باشیم، اگر در تو نباشیم میمیریم. این نیاز ماست. این ارتباط روحانیه. اگر ما از نظر روحانی به تو وصل نباشیم و از تو اطاعت نکنیم به بیراهه ها میریم. در صحرای سینا گم میشیم. 40 سال آواره میشیم و هرگز سرزمینی رو که تو وعده دادی به چشم نخواهیم دید. آرامشی رو که تو وعده دادی نخواهیم دید. شادی رو که تو گفتی که شادی خودم رو به شما میدم، آرامش خودم رو به شما میدم، تجربه نخواهیم کرد. وقتی تجربه نکنیم دچار شک و تردید میشیم. میگیم که مسیحیت هم مثل بقیه دیناست، هیچ فرقی توش نیست. چرا؟ چون تجربه نکردیم، چون طبق نقشه خدا حرکت نکردیم، بلکه طبق نقشه خودمون، عقل خودمون برنامه‌ریزی کردیم. و پیش خودمون گفتیم همین که میرم کلیسا کافیه، همین که هفته یه بار کلام بخونم کافیه. کی گفته من باید هر روز دعا کنم؟ باید مراقب باشیم. این فکر از کجا اومده؟ این فکر از کجا اومده؟ آیا این فکر رو روح القدس در افکار تو گذاشت یا شریر؟ هر فکری رو تسلیم مسیح کن.
هر فکری که در ذهنت میاد ممکنه قشنگ باشه، ولی ببین کلام خدا این فکر رو تایید میکنه یا نه. اگر تایید نشد دورش کن از افکارت. ممکنه فکر منطقی خوبی هم باشه، ولی هر فکری فقط منطق پشتش نیست، باید تایید خدا هم پشتش باشه. خدا رو شکر میکنیم تو که ما را میپذیری، حتی خطا میکنیم، گناه میکنیم، اما باز ما رو میپذیری، زیرا پدر ما هستی. نمیتونی ما را رها کنی، چون بهای سنگین برای ما پرداخت کردی. ای خدا، کیست که مروارید خود را دور بیاندازد؟ کیست طلای خود را دور بیاندازد؟ حتی اگر انگشتری ما انگشت ما را زخمی کنه یا در نیاد یا مجبور باشیم به پزشک مراجعه بکنیم، باز اون انگشتر برای ما عزیز خواهد بود. اگر اون انگشتر در گل و لجن بیفته، دستمون رو توی گل و لجن میکنیم تا اون پیدا کنیم. چطور خدا میتونه ما رو فراموش کنه اگر در گناهی بیفتیم، اگر در وضعیت بدی بیفتیم؟ چطور خدا میتونه ما رو رها کنه و به فکر ما نباشه؟ آیا خدا دستش رو به دراز نخواهد کرد و ما رو از گل و لجن بیرون نخواهد کشید؟ همیشه باید به این فکر کنیم خدا پدر ماست، ما فرزندان خدا هستیم و عیسی منجی ماست و روح القدس هدایتگر زندگی ماست. خدا رو شکر میکنیم تو به نام مبارک مسیح. آمین.